نگران فردات نباش. خدای دیروز و امروز خدای فردا هم هست. ما اولین باره که بندگی میکنیم، ولی اون بی زمانه که داره خدایی میکنه. اعتماد کن به خداییش. من فراز هستم و اینجا کانال رازه. خیلی خوش اومدی به این ویدیو. امیدوارم که این ویدیو هم مورد پسندت قرار بگیره و فارغ از هر ذهنیت و هر نیتی که توی ذهنت هست، این پیام و این ویدیو بتونه تلنگری بهت بزنه برای یک زندگی بهتر. اگر نیت کردی و آماده ای، با هم ببینیم غزل امروزو. در نهان خانه عشرت صنمی خوش دارم، که از سر زلف و رخش نعل در آتش دارم. عاشق و رندم و میخواره به آواز بلند، وین همه منصب از آن حور پریوش دارم. گر تو زین دست مرا بی سر و سامان داری، من به آه سحرت زلف مشوش دارم. گر چون این چهره گشاید خط زنگاری دوست، من رخ زرد به خونابه منقش دارم. گر به کاشانه رندان قدمی خواهد زد، نقل شعر شکرین و می بیغش دارم. ناوک غمزه بیار و رسن زلف، که من جنگ ها با دل مجروح بلاکش دارم. حافظا چون غم و شادی جهان در گذر است، بهتر آن است که من خاطر خود خوش دارم. خب بریم ببینیم چه پیامی برامون داره. پیام حافظ میگه که چرا با کوچکترین مشکلی خودتو میبازی؟ چرا این اجازه رو میدی که اولین ناملایمتی که در طی روز میبینی، یا زمانی که کوچکترین چیزی که باب میلت نیست، کلن میخوای بازی رو به هم بزنی؟ کلن چرا پای و اساس همه چیز رو زیر سوال میبری؟ یه اتفاق کوچیک پیش اومده، یک موضوع خیلی کوچیک میتونه نظام فکری رو به هم بریزه و میگه این ایراد داره، این تو رو اذیتت میکنه، توی همون لحظه اذیتت میکنه، چیزی نیست که موندگار باشه. و میگه به جای اینکه ذهن تو بهش این اجازه رو بدی که مثل یک موتور جستجو دور و برت توی زندگی بگرده دنبال مسائل ریز و درشتی که میتونه ذهن تو به هم بزنه، میتونه آرامش تو به هم بزنه، مسائل خیلی کوچیک ها. مثلا میخوای یه کاری رو شروع کنی، یه دفعه برقا میره، اصلا یه دفعه میگه همه چی خراب شد. با ماشینت میخوای بری یه کاری انجام بدی، یه جای کار داری، ماشین پنچر میشه، شیشه ماشین رو میدی پایین، بعد یه دفعه مشکلی پیش میاد، شیشه بالا نمیره. ببین اصلا به هم میریزی. و اینا به خاطر اینی که به ذهنمون اجازه میدیم کوچکترین مسائل ریزبینانه رو دیگه میاد میشینه برای اون داستان درست میکنه. این اجازه رو من و تو بهش دادیم و حالا تکنیک هم داره واسه رهایی از اینا. میگه به جای این کارا فکرتو آسوده کن، به کلیات فکر کن، به این که من مثلا باید امروز این کار رو انجام بدم، حالا یا 1 ساعت دیگه تموم میشه یا 3 ساعت دیگه، این وظیفه امروز منه. میگه اگه طرح و برنامه داشته باشی، میبینی که خیلی از اتفاقات کوچیک توی یک نظر اتفاق میفته و تو واسه خودت داستان درست میکنی، ولی تو کل ماجرا خیلی تأثیر نذاشته. مثلا شاید 1/2 ساعت 1 ساعت یه خلالی توی انجام اون کار به وجود اومده، ولی تو ازش از کاه کوه میسازی. میگه که به کلیات فکر کن، سعی کن لذت ببری، شاد باشی. این خورد ریز پاشان هم خیلی بهش اهمیت نده. توی قسمت دیگه از پیام میگه که به خاطر تردید و وسواسی که داری دچار اندوه و ناراحتی شدی. یعنی چی؟ یعنی به خاطر یک وسواس فکری که پس ذهنت هست، یک ذهن مشغولی که داری، نگرانی، مضطربی
روزانه بهش فکر میکنی، همش فکر میکنی یه کار ناتموم داری، همش فکر میکنی که یه کاری رو باید شروع کنی و هی داری به تعویق میندازی، اصلا نمیدونی از کجا باید شروع کنی. و این به خاطر وسواس فکریته. این به خاطر اینه که شاید در گذشته اینقدر کارهایی رو شروع کردی و ناتمام رها کردی، ذهنت بهت میگه اصلا شروع نکن. 2 قطب شده ذهنت، یه قطب بهت میگه شروع نکن، اینم ولش میکنی، اصلا برای چی میخوای شروع کنی، حالا که چی میخوای این کارو بکنی. یه طرف دیگه ذهن و قطب اونوری میگه که شروعش کن، داره دیر میشه، داری از دست میدی، همین الانم خیلی زمان گذشته و این تو رو دچار اضطراب کرده، نمیدونی باید چی کار کنی، یه افسردگی واسط آورده، انگار توی تله گیر کردی. پیام بهت نمیگه شروع کردن یا کنار گذاشتنش کدوم درسته، یه برنامه داره، این که باید بری سراغ کسی که میتونی ازش راهنمایی بگیری، مشورت بگیری. پس اولین فرصت با یه دقت خاصی پیدا کن کسی رو که باید باهاش مشورت کنی و فکر کن داری با خودت راجع به همه چی باهاش صحبت میکنی. تمام نقاط ضعف و قوت خودت رو بهش بگو، طرح و برنامه‌ت رو بگو، ببین نظر اون چیه. و این موضوع رو با چندین نفر خواهشاً صحبت نکن. چرا؟ چون همین الان ذهن تو آمادگی اینو داره که سیگنال های مثبت و منفی رو بگیره و چون نمیتونی اینا رو درست آنالیز کنی، اتفاقی که میفته باز بدتر سردرگم میشی. 1 نفر رو پیدا کن، باهاش مشورت کن. در مورد نیتی که در سر داری، بیتابی و بیقراری میکنی و این کاملا بیفایده است. پیام حافظ لسان و غیب اینو میگه به جای اینکه خیال بافی کنی، به جای اینکه وارد تصورات باطل بشی، به جای اینکه توی ذهن خودت حماسه بسازی، بیا و روی کاغذ کوچیک کوچیک اولویتاتو در نظر بگیر. در واقع مقدمات نیتی که در سر داری روی کاغذ بیار که بخوای از یه جا شروعش کنی یا اگر شروعش کردی بتونی درست ادامش بدی. و از اونجایی که این پیام خیلی داره اشاره میکنه به بحث این که بخوای درست شروع بکنی، تا انتهای ویدیو لطفاً همراه باش، بخوایم راجع به برنامه‌ریزی یه نکته کوچیکی رو بهش اشاره کنم. توی پیام داره میگه که مقدمات کارو فراهم کن. دوباره توی پیام تاکید کرده و داره گوشزد میکنه بهت که میگه امکانات زندگی رو در حد لازم و کافی داری. در نتیجه قدر تک تک لحظه های شاد زندگی تو بدون. نگرانی و اضطراب از خودت دور کن. به خانواده و دوستان خودت اعتماد کن. اون حاشیه امنی که برای خودت داری باهاشون در ارتباط باش. سعی کن در طی روز، در طی هفته وقتی رو اختصاص بدی که با خانوادت باشی، با دوستانت باشی و با توجه به گرفتاری‌های امروز، با توجه به این اعتیادی که همه ما به فضای مجازی، به این گوشی موبایلمون داریم، زمانی که پیششون هستی، حتی اگر اونها درگیر موبایلشون هستن، تو موبایلتو سایلنت کن، بذار توی کیفت. سعی کن با خانوادت یه فیلم، یک سریال، یک وقتی رو به صورت مشترک بگذرونی که یک خاطره ای ساخته بشه، که این خاطره توی ذهنت باقی بمونه، یه روزی حسرت به دلت نمونه که ای کاش وقت بیشتری رو با کسی میگذروندی. کاری که من و تو باید امروز انجام بدیم، باید غم و رنج و سختی ها رو به دست باد بسپاریم که بره، ولی یک سرنخ ازشون نگه میداریم، اونم برای تجربه توی زندگی. خیلی اتفاقات بد توی زندگی هممون رخ داده، خیلی داستانهای عجیب غریبی توی زندگی خودمون بوده، خیلی ناملایمات بوده. هنر من و تو اینه که اون قسمتی که باعث میشه یک تجربه ازشون به دست بیاریم و پیش خودمون حفظ کنیم، بقیشو بسپاریم بره. این باعث میشه که بتونیم توی لحظه زندگی کنیم. کار خیلی سختیه، ولی اگه بشه چی میشه؟ نیاز به یکم برنامه ریزی داره.
اینکه چجوری باید برنامه‌ریزی کنیم، اینکه یک برنامه‌ریزی روزانه چه فاکتورهایی داره رو با هم دیگه یه چک بکنیم و ببینیم چی میشه. اینو متوجه شدم موقعی که فعالیت‌های روزانه‌مون چند تا میشه، یعنی همزمان داریم به چند تا موضوع فکر میکنیم، غرق میشیم توش. خب یه چیز خیلی طبیعیه که همزمان داریم به چند تا پروژه، به چند تا موضوع داریم فکر میکنیم و عملا اتفاقی هم نمیفته، فقط تراکنشات ذهنی ما میره بالا و خسته میشیم، این دفعه کم میاریم وسط کار. یه دفعه مثلا دوست داری بری دراز بکشی بخوابی، این به خاطر این نیست که خسته شدی، میخوای ذهنتو آزاد کنی، رها کنی. و اینجاست که بودن یک برنامه روزانه به ما کمک میکنه تا هدفها و نیازهای خودمون رو به صورت مؤثر و اولویت بندی شده و طبق یک چارچوب خاص دنبال کنیم و مسلما که افزایش بهره وریش هم بالاتر میره. اینو خب همه بهش اشراف داریم و همه بهش ایمان هم داریم، ولی خب چجوری؟ اینا همه توی حرف قشنگه، اینا همه توی کلام قشنگه، آیا واقعا انجامش میدیم؟ و حالا اگه بخوایم واقعا انجامش بدیم باید از کجا شروع کنیم؟ ما ذهنمون همه پر از آگاهیه، ولی عمل چی؟ آیا خود منم اینجوری هستم؟ آیا خود من که میام اینا رو برای تو دارم میگم این کارا رو میکنم؟ حالا برای شروع کردنش باید یه اقدام عملی کرد که این از حالت تصمیم گیری خارج بشه و به تحقق بپیونده. چجوری؟ بریم توی ادامه ماجرا. کاری که خودم من انجام میدم، یه خودکار خوب دارم. نه کن دیگه، با جزئی ترین موارد دارم میگم. با جزئی ترین موارد میگم چون که میخوام با جزئی ترین موارد انجامش بدیم. یه خودکار خوب یعنی چی؟ یه خودکاری که برای من تعریفش اینه، روونه. با توجه به دست خطی که دارم، این سر نوک مغزیش خیلی نازکه. میدونی؟ زمانی که روی کاغذ میکشم این غلتک نوکشو، خب لذت میبرم. از نقش بستن جوهر روی کاغذ لذت میبرم. کاغذش هم یه کاغذ کاهیه که مربوط به این دفترهای نقاشی میشه که همه لوازم تحریری ها دارن. این جوهر قشنگ میشینه روی این کاغذه و من لذت میبرم از نوشتن. گرفتی چی شد؟ خودکار خوب، کاغذ خوب. وقتی که این قلم و کاغذ تو دستمه شروع میکنم به نوشتن. بی محابا می نویسم. اصلا برام مهم نیستش که کدوم کاره، کجاه، چه ربطی داره خرید، چه ربطی به ورزش داره، برنامه کاری، پروژه کاری چه ربطی به اون موضوع داره، ضبط ویدیو پروژه کاری چه ارتباطی مثلا به آب خوردن داره. همه رو می نویسم، هر چی توی ذهنم هست رو میارم روی کاغذ. دقیقاً مثل کپی کردن از یه درایو به یه درایو کامپیوتر. دیدی یا مثلا یه فلش رو میخوای توی هارد اکسترنال بریزی، چجوری همه چی رو خالی میکنی اونور، همه رو خالی میکنم رو کاغذ. بعد که همه رو روی کاغذ آوردیم، حالا چی داریم جلوی رومون؟ یه کاغذ که همه با رنگ آبی یه سری موارد نوشته شده. حالا یا میرم ماژیک هایلایت میارم، یا اگه ماژیک هایلایت نداری از 2 تا رنگ خودکار دیگه استفاده میکنم. میام اولویت بندی میکنم. مثلا کارهای روزانه رو میام دورش یه خط قرمز میکشم، مثلا مثل پاسخ به ایمیل ها، جواب مثلا ارباب رجوع که مثلا پیام داده توی تلگرام، اینا رو میام با خودکار قرمز دورش خط میکشم یا هایلایتش میکنم. یه سری کارهای دیگه هستش مربوط به کارهای نیازهای مثلا شخصی میشه، مثلا خرید کردن یا مثلا بیرون رفتن، کارهای بیرونی، مثلا اونایی که از محیط خونه یا محیط شرکت باید برن بیرون. اینا رو میام با یه رنگ خودکار دیگه میام مشخص میکنم. کارهایی که نیاز به پیگیری مداوم داره با یه رنگ دیگه. زمانی که این اتفاق افتاد، اولویت بندی یا دسته بندی شد، یکم ذهنم آروم میگیره، میدونم که حالا باید چی کار کنم. اون وقته که کارا رو میام دسته بندی میکنم. مثلا اگه توی لیستم هم خرید دارم، هم مثلا باید برم جواب یک نامه ای رو بگیرم، یا باید حضوراً برم
برای صحبت کردن و برای یک جلسه کاری و جایی برم، اینا رو دسته‌بندی میکنم که توی یک بار بیرون رفتم هم خریدم انجام بشه، هم به اون کارم برسم، هم کارهای دیگه. مثلا جدیدن بنزین زدن ماشینم اضافه شده بهش، یکم پمپ بنزین رو نمیدونم چرا شلوغه، و اینا رو با هم دیگه انجام میدم. و از وقتی که هوشیار شدم، آگاه شدم، هیچ وقتی که چند تا کار رو با هم دیگه انجام نمیدم، چون تمامشون به شدت بی‌کیفیت میشه. زمانی که توی تلگرام هستم به هیچ وجه نمیرم تو واتساپ سرک بکشم. زمانی که دارم جواب ایمیل رو میدم به هیچ وجه نمیام کار دیگه بکنم. زمانی که دارم برای شرکت، برای ویدیوهای آموزشی دارم ویدیو تولید میکنم، به هیچ وجه نمیام اینور کاری که با شما به اشتراک میذارم و انجام بدم. چرا؟ چون هم تمرکزم اونور و خیلی کار سختی ها، میدونی؟ چون که یه اشاره انگشت 60 روی گوشی موبایل تو رو از اینور میبره اونور، خیلی کار سختیه. ما همیشه منتظر این نوتیفیکیشن های موبایل بودیم، منتظر بودیم که ببینیم کی با ما چی کار داره. حتی موقع ناهار مثلا گوشی موبایل رو میذاری کنار خودت، میگی الانه که یه خبره، هیچ خبری هم نمیاد. یعنی مثلا یه بار نشستم با خودم صادقانه فکر کردم آقا واسه چی میخوای موقعی که فیلم ببینی، سریال ببینی، گوشی موبایل رو میاری میچسبونی به خودت؟ کی مثلا اون موقع با تو کار داره؟ اصلا چه کاری هستش که مثلا اون موقع خب طرف پیام میذاره دیگه یا زنگ میزنه؟ مگه کار مهم باشه طرف میاد توی واتساپ واسط پیام بذاره؟ نهایت اگه یه اتفاقی باشه که ضروری باشه، خب تماس تلفنی برای همینه دیگه. اینجوری خودمو آروم آروم با تکرار و تمرین رسوندم به اون نقطه که هر کاری رو سر جای خودش انجام بدم. کار دیگه که میکنم، یه زمانی رو برای تفریح و استراحت خودم در نظر میگیرم. تفریح و استراحت یه چیز، ورزش کردن یه چیز دیگه است. یه کاری رو که من روزانه انجام میدم و پیشنهاد میکنم حتما شما انجام بدین، پیاده رویه. روزی 1 ساعت 5 صبح 6 صبح من این کار انجام میدم. ساعتش مهم نیست کی باشه، اون یه چیز دیگه است. تفریح و استراحت یه چیز دیگه است. تفریح میتونه فیلم دیدن باشه، سریال دیدن باشه، با یه دوستی بیرون قهوه خوردن باشه، و یا اینکه خوابیدن باشه. در طی روز یه چرت کوچیک میتونه کمک بکنه به بالا بردن راندمان کاری. و تمام کارهایی که عامل حواس پرتی هستن و خب من توی یک تایم مشخص انجام میدم. بری توییتر رو سر بزنی، بری ایمیل ها رو چک بکنی، و اینا رو یه تایمی بهش اختصاص دادم. خیلی سخته ولی سعی میکنم خارج از اون تایم سر وقتش نرم، چون به شدت عامل حواس پرتیه. میرم یه چک بکنم دایرکت رو، یه دفعه میبینم غرق شدم. میرم خب موضوعات همه جذابه دیگه، میدونی، کلی خبر و کلی داستان و کلی همه چی هم جذابه دیگه، همه چی خوش رنگه، همه میری خب دوستاتو میبینی، خانواده‌تو میبینی عکس گذاشتن، و ناخودآگاه میبینی 45 دقیقه 1 ساعت رفتی تو بازی، تازه اومدی از بازی بیرون هنوز فکرت اونور درگیره. پس عامل حواس پرتی رو یک تایم بهش اختصاص میدم. و در نهایت یکی از دسته‌بندیام کارهای هفتگیه، کارهای جدی‌تری که باید به صورت هفتگی پیگیری بشه. به عنوان مثال من امروز میرم یک مجموعه‌ای برای عقد قرارداد. خب عقد قرارداد جلسه مشاوره داره، آموزش داره، پیاده سازی داره. اینا چیزی نیست که توی یک جلسه توی یک روز تموم بشه، پیگیری داره. اینا رو توی یک روز نمیام تیکشو بزنم جلوش که من امروز این کار انجام شد. یک تایم رو چون متوجه اینم شدم اگه کاری میخواد به ثمر بشینه نیاز به پیگیری داره، نیاز به صبر داره. اونا رو اومدم یک دسته دیگه واسش درست کردم. از همه چی مهمتر کارهایی که مربوط به بهبود و تعالی و به کمال رسیدن شخصی خودم هست و از کارهای بیزینس هم جدا کردم. ممکنه که من امروز توی بیزینس اصلا آدم موفقی نباشم، ولی به لحاظ شخصیتی امروز رشد کرده باشم. اینو فهمیدم. کار، فعالیت اجتماعی که ما همه در صددش هستیم یک موضوع، رشد و تعالی شخصی یک موضوع دیگه است. هیچ وقت این دوتا رو با هم دیگه قاطی نکن. جامعه امروز، شرایط اقتصادی امروز به شدت در نوسانه. اجازه نده بالا پایین شدن نمودار رشد فعالیت کاریت روی رشد شخصیتی تأثیر بذاره. هیچ ربطی نداره. وقتی اینو فهمیدم خیلی حالم خوب شد. وقتی به این درک رسیدم که این یک موضوع جداگونه است، اون یک موضوع دیگه،
خیلی حالم خوب شد، بهتر شد. چرا؟ چون با توجه به شرایطی که مثلا کرونا به وجود آورد و شاید خیلی از بیزینس‌ها درگیر شدن، زمانی که دیدم که راندمان کار اومده پایین، احساس کردم من ایراد دارم. دیدم من چرا باید افسرده باشم؟ من چرا باید به خودم گیر بدم؟ این یک موضوع، اون یک موضوع دیگه است و مطمئنم باید اینو بهش دقت کنی تو هم. آیتم بعدی که دیگه نخوام ویدیو خیلی طولانی باشه، این که انعطاف پذیر بودن. توی صحبتام اشاره کردم میخوای یه کاری انجام بدی، برق قطع میشه. خب برق قطع میشه، تو که نباید برنامه‌ت به هم بریزه، من که نباید حالم بد بشه. یه کاری رو میخوام انجام بدم، یک پروژه رو میخوام انجام بدم، وسط کار یه دفعه کار تیمیه، کار تیم ورکه، کار یه نفر نیست. این انعطاف پذیر بودن منه که اونجا کمک میکنه من بتونم روی مود خوب خودمو نگه دارم، به واقع شالوده کار نپاشه. بعضیا رو دیدی استرسیان، بعضیا رو دیدی که مثلا معمولا شخصیت مدیر هم دارن، همه چیزو میخوام مدیریت کنن، یه جای کار میلنگه، همه چی از بین میره. سعی کن انعطاف پذیر باشی. من کارو مثال زدم، تو بیار توی شرایط زندگی خودت بسنج، ببین کجاها باید انعطاف از خودت نشون بدی. و این بود پیام امروز. سپاسگزارتم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی و همین دیگه. خودت میدونی اگه دوست داشتی از من حمایت کنی، به من انرژی بدی، ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی، ممنونت میشم که جمعمون بزرگتر بشه. و اگر موضوعی هم بود، انتقادی، پیشنهادی، هر موضوعی، میتونی به آیدی تلگرام که توی توضیحات این ویدیو هست پیام بدی و یه دعای کوچیک میکنم و از حضور توی دوست داشتنی مرخص میشم. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. هر کجا ذکر خدا بود تو رو یادم هست، هر کجا یاد خدا هست من رو به یاد آور. ایام بکام مهرتان مدام، به امید دیدار.